سلام از یک روز دیگه مبارزه با کمالگرایی برای ساختن ویدیو. اگر که میبینید اون نور قشنگ اینجوری روی من نیست و تقریبا بدون نوری یکم صدا میاد از اطراف و اینا، بخاطر اینکه مجبور شدم که پنجره رو ببندم چون بیرون دارن یه سری کارهای تعمیراتی میکنن، فاضلاب نمیدونم چیکار میکنن و این حرفا، صداش خیلی زیاد میاد. پس امروز این شکلیه قیافه‌م. فعلا هم همچنان ادیت و اینا نمی کنم چون فعلا دارم سعی میکنم مبارزه کنم با اون کمالگراییه و امروز یکم بیشتر سختمه، ولی خوبیش اینه که با این حال که سختم بود و احساس میکنم که نمیتونم، الان جلوی دوربینم و دارم میگیرم ویدیوشو و امیدوارم چیز خوب در بیاد. حالا کم انرژی بودم زیر کنم، میریم دنبال سریال بعدی که میخوایم معرفی کنیم بهتون. چرا جمع میبندم؟ شاید براتون سوال پیش بیاد. بخاطر اینه که من چند تا کاراکتر ذهنی دارم، چند تا شخصیت مختلف دارم توی ذهنم و چون ما همه با هم دیگه ایم توی این ماجرا، من مجبور میشم که این شکلی جمع ببندم. اگر که ترسیدید و میخواید که ویدیو پاز کنید و برید بیرون، یکم فکر کنید، شاید خود شما هم یه کاراکتر تو سر منی. نه شوخی کردم، چیز بازی مثل ربات بازی در میاریم و بریم سراغ سریال. ببین سریالی که میخوام بهت معرفی کنم یکم با بقیه سریالایی که داشتم معرفی میکردم یک کوچولو متفاوته. حالا چجوری بهت میگم، جنسش یکم متفاوته. ببین اینایی که میخوام بگم الان میگه خب اینا که متفاوت نیست، ولی هست. بعد گوش بدید تا آخر، گوش بدید تا متوجه بشید که متفاوته و این اصلا هوک یوتیوب و اینا نیست، جدی واقعا نمیگم. سریال نتفلیکس، سریال ساخته شده نتفلیکسه و توی سری المان‌های مشخص نتفلیکسی توش داریم. میخوام مواجهش با این قضیه. میدونیم هممون اون المان ها چی هن. گرایش های جنسی مختلف، مدل لوس بودنه، مدل تصویر، این چیزا رو تا یک حد نرمالی داره که قابل اوکی باش، قابل نداشت اوکی باهاش اذیت نمیشی، تمام میکنی، یعنی مثلا کسی نیستش که یه فرم اصلا نمیتونم باید مثلا این دیگه خیلی نتفلیکس شد، اون شکلی نیست، ولی سریال ساخته نتفلیکس. حالا مود سریال چیه؟ مود سریال بخوام براتون با کلمه‌های مختلف توضیح بدم، سریال یک سریال تابستونیه. اگر به خودشون بود کانتری ساید میگفتن، یعنی حالت این شکلیه که توی مزرعه است، مزرعه گونه است، توی مثلا به ما بود میگفتیم روستا، یک دهکده کوچیک تفریحیه که مثلا آدما توش زندگی میکنن و نهایت مثلا آدم‌های مختلف تابستونشون مثلا میان چند وقت اینجا میزنن. استرلینگ پوینتینگ نیست، یعنی اون مدل، اون جنس نیست، خونوادگیه. تینیجری هم هست، ولی تینیج که اینا رو میخوام بهتون بگم مثلا دبیرستانی هست، 16 17 18 اینطوری هست، مثل تینیجر بزرگ مثلا 19 20 21 اینا نیستن، یعنی رده سنیشون این شکلیه. حالا مودی که ما باهاش تو اگر اون مود رو داری میخوای شروع کنی، اگه یک صدای بیزززز داره میاد بخاطر اینه که این چی اسمش؟ فارسی کلی کم what the fuck، اینی که میچرخه ماشین لباسشویی. نه که فکر کنید انگلیسیشو میدونستم، نه هیچ کلمه‌ای براش به ذهنم نداشتم. ماشین لباسشویی میچرخه و صداش خیلی بلنده متاسفانه. به عنوان یک ایرانی فکر میکنم یکی از نشانه هامون ماشین لباسشویی که صداش خیلی بلنده. ولی حالا مودی که تو باهاش مثلا اگر تو اون مود هستی میتونی این سریال رو شروع کنی. مثلا اگه بی‌حوصله‌ای، اگه حوصله درگیر شدن با سریال‌های جدی نداری، مثلا سریال قبلی که معرفی کردم اسلو هورسز، هر چقدرم بگیم که کمدی داره توش و یه مدل باحالیه، جدیه، یعنی تو باید پیگیر جدی باشی و یک سری اتفاقا، یک سری چیزای پیش میاد که یهو دچار سوالات فلسفی میشی. خب این اینو نداره اصلا. و مثلا اگه تو رده سنی مثلا 16 17 اینا هستی، باز یکم مثلا جدی‌تره. اگه تو رده سنی من هستی که مثلا 20 خورده سالته، نه اونقدر جدی نیست واسط. و میدونی چه حسی به من میده؟ مثلا من بی‌حوصله‌ام، حال ندارم، مثلا چه میدونم، میخوام یه کاری بکنم، بعد میخوام اینجایی بود که گفتم گوش بده برسی به توضیح میدم چرا متفاوته. چون این از اون دست سریال هست که من مثلا میخوام کارمو انجام بدم، بعد میخوام عکس طراحی کنم، گرافیک یه عکسی درست کنم، ادیت کنم این عکسی و فلان و اینا، و اینجوری هم که خب اینم باشه دیگه، این پلی باشه مثلا یه چیزی بیاد بره.
و یه مود دیگه ای که داره، ببین من همیشه تو کل زندگی میدونم خیلی شبیه من، همیشه این سریال‌های مثلا دبیرستانی و تینیجری و اینا داشتم نگاه می‌کردم، همیشه خودم میگم که چرا من نمیتونم این تجربه رو داشته باشم و هی گفتم نه من مهاجرت می‌کنم بالاخره این تجربه رو خواهم داشت برای اینا. خب نه، این خبر بعد رو به تو بدم شراره جون نه، نمیتونی. و بعدش این بودم که نه میذارم که بچم این تجربه، میرم از اینجا که بچم این تجربه و نه. برای اینکه خب مثلا تو بگی که من میخوام این تجربه رو داشته باشم و چون نمیتونم هیچ وقت داشته باشم، چون مثلا این سریالا مثلا این تجربه یه جورایی کسب کنی، این میتونه مثلا پوینت مثبتی باشه که تو بخوای با این مود مثلا سریال رو شروع کنی. ولی من وقتی که شروع کردم آدم بی‌حوصله‌ای بودم، آدم بودم که ADHD داشت امونم رو میبرید و احتیاج داشتم که وقتی دارم یه کاری میکنم همزمان چند تا کار دیگه هم بکنم، نمیتونستم فقط این سریال رو ببینم. این سریال چون منزه کافی برای من گیرای اینجوری صفر نبود، حال اون سریال های گیرا هم نداشتم، این رو پلی کردم و این رو گذاشتم که ببینم که درکش بتونم کارام بکنم. یعنی مود اینه، مودی که تو میتونی باهاش شروع کنی. حالا مودی که تو طول اپیزودها میتونی ازش بگیری که اینجا لازم بگم 3 تا فصل ازش اومده و هر فصل 10 قسمته، هر قسمت هم تقریبا 1 ساعته، بین 40 خورده دقیقه تا 50 خورده دقیقه است، مثلا 1 ساعت اینطورا میتونه باشه. اینو داشته باش. بودی که هر اپیزود بهت میده یکم چالش میاره. چالش از چه دست زندگی های ما؟ معلومه که نه. چی فکر کردی با خود؟ چالش تینیجری اونم نباز از روی زندگی ما، چون میدونی که تینیجرهای ما متاسفانه تینیجری نمیکنه. تینیجرهای اونا چالنجای این شکلی که مثلا ای وای ما رقص مثلا فلانمون یا مثلا مراسم فلانمونه به خاطر بودجه کم نمیتونم برگزار کنم، حالا ما باید چیکار کنیم؟ چرا اینجوری دارم به سریال تعریف میکنم؟ باحاله ببینید. آره از اینجور چالنجا برای تو میذاره توی هر اپیزود. اون چالنج مثلا میری و رلس هر اتفاقی هم که بیفته آدمایی مثلا مینه بدجنس بولی فلان اینا نداره، آدما خیلی سادن. خب اگر هم کاری میکنن که شبیه بولی کردنه به تو مشخص میکنه که چرا اینجوری میکنه، باباش اونجوری فلانش اونجوری، آدم بدذاتی نیستن هیچ کدوم، حداقل تا الان مشکلات شخصی خودشونو دارن و اونقدر برای بول نشون نمیکنه که رو مخت برو اذیت بشی. پس یه چیز روی کاملا خوبی از هر اپیزود میگیری. هر مشکلی هم که وجود میاد که اگر تو یک سریال دیگه بود اینو جدی میکرد، بزرگش میکرد، سوء تفاهم میشد، این میشد، بر میشد، فلان میشد، اینطوری نیست، میگذره راحت ازش، اونقدر روش نمیمونه. بس نمیشه که تو هم مغزت گیر کنی که وای این الان اون دروغو به این گفت، این الان اونو پنهان کرد، این الان اینو اونجوری، میگذره، مهم نیست. بس خلاصه داستان که میخوام بهتون بگم، ببین چون توی 2 دقیقه اول قسمت اول سریال مشخص میشه و من خودم با اسپویل حساسم، میگم چون 2 دقیقه اول سریاله و تو همه جا خلاصه‌شون شکلی گفتن. یه دختری که توی نیویورک زندگی میکنه، توی یک شب توی یک تصادف کل خانواده‌اش رو از دست میده، خودش تنها میمونه و مجبور میشه که بره پیش یکی از دوستای صمیمی مادرش اونجا زندگی بکنه که میشه همون کانتری سایدی که بهتون گفتم. اگه اشتباه نکنم تو کلرادو یه همچین جایی، توی یکی از این ایالت هست. بعد اینکه اینا اونجا مثلا حالا با هم زندگی میکنن و اینا، پیش اون دوست مادرش میمونه و اونا حضانتش رو به عهده میگیرن، یعنی وصیت خانوادگیشون بوده. بعد گفتم دیگه آره این چرا دارم من میبینم، من گفتم چرا دارم میبینم، من به شخصه این میدونی برای چی نوشتم که چرا دارم میبینم. اولش من همش اینجور بودم که این مثل خیلی از سریال‌ها دیگه مثلا مثل The Summer I Turned Pretty و فلان و اینا میتونه باشه، ولی چرا این کار برای من جذابیتشون بیشتره، چرا هرس نمیخورم، چرا خیلی سوال داشتم از خودم. و یه جاییش همونطور که توی اپیزود قبلی من متوجه شدی تو با هم ببینیم قسمت سومش، من پاتر هدم، خیلی فن هری پاترم و برام خیلی عزیزه، خیلی نوستالژی، خیلی کلا دوستش دارم و هر چیزی متعلق به اون باعث ایجاد حس خوشحالی توی من میشه. از جای بعد من فهمیدم که خیلی خونواده و مکانه منو یاد خانواده ویزلی توی هری پاتر میندازه. اون جمعیت، اون مثلا
جو خانوادگی، اون مادر، اون پدر، اینا همه چیز من یاد اون میندازه. و یکی از دلایلی که من دوستش دارم اینه که احساس میکنم دارم تو اون لحظه هایی از هری پاتر زندگی میکنم که هری میومد، مثلا هرماینی میومد، همه میومدن مثلا پیش خانواده ویزلی و داشتن با اونها وقت میگذروندن، اون حجم مثلا پسر و شیطون و فلان و فلان و فلان. حتی فکر میکنم یکی برادر بزرگ ویزلی توی هری پاتر اینجا بازی داره میکنه، فکر میکنم، نرفتم سرچ کنم فکر کنم، ولی همچین اسمی بخاطر این اون دلیل اصلیه که باعث شده انگار یک چیزی توی من بمونه، اون خانواده، اون جمعیت، اون کانتری ساید بودنه، اینجور چیزا. ارتباطم با کاراکترهای اصلی، ببین اونقدر نمیاد برای تو کاراکتر اصلی معرفی بکنه، اما تقریبا 3 نفر هستن که عکسشون پوسترم هست، حول محور اونا داره داستان میچرخه که من با هیچ کدومشون اونقدر ارتباط نمیگیرم. چرا سیاه معرفی کردن؟ ببین نه الان من فصل 2 قسمت 5م و تو 2 روزه 3-4 روز این حجم چیز اومدم جلو، هر کدومش هم 1 ساعته و من کار خودمو دارم. با این حال این همه دیدم، نمیخوام بگم جذاب نیست، ولی اونقدر که باید نمیگیره. فصل 2 خیلی بهتره. فصل 1 دختر نقش اصلی یه کوچولو نچسب، پسر نقش اصلی دوست داری موهاشو بگیری بکشی، چون موهاشو خیلی بد کوتاه کرده تو چشاشه، دوست داری موهاشو بگیری. پسر نقش اصلی کودنه. خیلی دارم شیر میکنم همه رو. آره با کاراکترهایی که مثلا نقش اصلی بهت نشون میده اونقدر ارتباط نمیگیری. من بیشتر با کاراکترهای فرعیش ارتباط گرفتم. مثلا با یه پسر دیگه که اسمش نیتن بود ارتباط گرفتم. حالا ببینید میفهمید که من با نیتن مثلا ارتباط گرفتم و چرا و اینا. بعد با یه دختره به اسم ارین ارتباط گرفتم و که مثلا می‌خواستم مینگرلش نوش بدن اما نبود در انتها. با دنی ارتباط گرفتم. با اینا ارتباط گرفتم. با کاراکترهای 3 تا کاراکتر اصلی اونقدر زیاد چیزا. فصل 2 الان با کاراکتر پسر بیشتر ارتباط گرفتم، ولی خب ببینید شما بیاد بهم بگید شما با کدوم کاراکتر ارتباط گرفتید. امتیازم به سریال از 10. اگر بخوام خیلی کلی بگم 6 اینطوراست، حدود 6 بین 6 و نیم اینطوراه. ولی اگه بخوام به عنوان یک سریال نتفلیکسی بگم 7 میگیره به نظر من، چون روند رو خوب چیده، چون اونقدر تو ذوق نمیزنه، چون خانوادگیه، چون بانمکن خیلی جاها، و چون اگر هدفش یک سریال نتفلیکسی بودنه داره هدفش رو خوب اجرا میکنه و بهش 7 داد از اون هدفی که داره اجرا میکنه. یه زمانی نتفلیکس برای خودش برو بیا داشت، حالا اینجا وقتتون هم دارم میگیرم، ولی دارک رو میداد بیرون و هیچ کس نمیتونست بگه سریال نتفلیکسی. ولی الان انقدر ریده تو خودش که تو مجبوری مثلا به چیزایی که نتفلیکسی هم بگی نتفلیکسی بشده و خوش ژان، واسه که ژانرش قبلا چیزای خفن بود. وقتی میگفتیم فلان سریال از نتفلیکس پخش شده همه کرکوپشمشون میریخت و میرفتن 100 میدیدنش. چی بگم؟ اسم سریال دقیقش که اسم سریال رو بذار یه دونه عکس واسه یه پوسترم میخوام این بری باشتم که اینجا بزن. آره اسم سریال خیلی دیگه دارم میشکاری نمی کنم. My Life Without Walter Boyce، زندگی من بدون پسران والتر. این اسم سریال بود و صحبت آخرم اینه که لایک کنید، سابسکرایب کنید اگر دوست داشتید، کامنت بذارید برام، بهم بگید که اگه سریال دیدین چقدر دوست داشتین، اگه سریال ندیدین میخواین ببینین یا نه، و اینکه اگر که کامنتی دارین که من چجوری میتونم ویدیوهامو مثلا بهتر کنم، بیشتر دوست دارید اگه مثلا فلان چیز باشه، فلان چیز باشه، حتما بهم بگید. فعلا